رادیو ممنوعه. رادیو ممنوعه. سلام عرض میکنم خدمت تمام مخاطبین عزیز چنل رادیو ممنوعه. امروز اومدیم تا براتون داستان یکی از اعترافات عزیزان رو بگیم. ضمناً این رو بگم که برای حفظ آبروی اشخاص اسمهایی که در داستان گفته میشه با اسمهای حقیقی متفاوته. قبل از اینکه بریم سراغ داستان یادتون نره چنل رو سابسکرایب بکنید و اگر از داستان خوشتون اومد ویدیو رو لایک بکنید و اعترافات خودتون رو میتونید به چنل تلگرام ما که آیدیشو در دیسکریپشن میذارم بفرستید. مریم هستم و با مهرداد دوست بودم. همیشه به خونه مهرداد میرفتم و باهاش رابطه داشتم. چون اون به من میگفت مریم من با تو ازدواج میکنم. 3 سال بازی میکردیم و خب بهمون خوش میگذشت. بعد 3 سال رابطمون جدی شد. مهرداد گفت مریم امشب سامان دعوت کرده بریم شام خونهشون. قبول کردم و خوشحال شدم. بارها شده بود که مهرداد از سامان تعریف میکرد. من هم بدم نمیومد که سامانو ببینم. شب شد و ساعت رفتن شد. چون من از ظهر پیش مهرداد بودم. حالا هوای مهرداد با همیشه فرق میکرد. ساعت 8 بود. مهرداد گفت مریم حاضر شدی؟ گفتم بله حاضرم. رفتیم سوار ماشین شدیم. حالا قبل از اینکه برسیم خونه سامان از شخصیت و کار مهرداد براتون بگم. مهرداد لیسانس عمران داشت و یه خونه مجردی داشت. ادعا میکرد وضع مالی خوبی پدرش داره و این خونه رو پدرش براش خریده. ولی من نه تو این 3 سال پدرش و نه مادرش رو دیده بودم. هیچی از خانواده‌اش نمیدونستم. ادعا میکرد تک پسر خانواده است. 2 تا خواهرم داره. مهرداد یه گوشی سامسونگ مدل بالا داشت که 2 تا سیم کارت بهش بود. با هم بهش میگفتم چرا 2 تا سیم کارت داری عزیزم؟ میگفت چون گاهی از نت ایرانسل و گاهی هم از همراه اول استفاده میکنم. گاهی هم گوشیش زنگ میخورد. من احساس میکردم که صدای خانوم میاد. بهش میگفتم کی بود؟ یا میگفت مادرمه یا میگفت خواهرم. منم باورم میشد چون واقعا توی خانواده ما اصلا دروغ و دغلی وجود نداشت. من و خواهرم 2 تا بچه‌های خانواده بودیم. پدر و مادر من فرهنگی بودن. مادرم دبیر زبان بود و پدرم هم استاد دانشگاه. و زندگی نسبتاً ساده و تقریبا مرفهی داشتیم. من در مورد مهرداد به خانواده‌ام گفته بودم ولی مهرداد هیچ اطلاعاتی از خانواده‌اش نمیداد. هر وقت ازش می‌خواستم مهرداد عزیزم من 3 سالی که با تو هستم نباید بابا و مامانتو ببینم. میگفت عزیزم چند ماهی که به ازدواج مونده بود رو با خانواده‌ام آشنا میکنم. مهرداد میگفت آخه مریم جون مامانم دوست داره من با دختر خالم ازدواج کنم. من هم دختر خالمو دوست ندارم. من هم واقعا بهش اعتماد داشتم و فکر میکردم خب راست میگه. خلاصه ما رسیدیم به نزدیکی خونه سامان. مهرداد گفت مریم جون من اگر یه وقت جلوی سامان چیزی گفتم روی حرف من چیزی نگی یا منو کنف نکنی عزیزم. منم از همه جو بیخبر گفتم نه عزیزم هر چی شما بگی کاملا تایید میکنم. بالاخره رسیدیم در خونه و زنگو زدیم. در باز شد. سامان برای ادای احترام به جلوی در اومد و استقبال گرمی شدیم. سامان یه مرد 33 ساله بود. بسیار خوش تیپ و خوش قد و بالا و بسیار زیبا صحبت میکرد و شروع کرد به مجلس گرمی و یه خانم مسنم اونجا بود که پذیرایی میکرد. بعد از پذیرایی قبل از شام میز غذا آماده شد و چند مدل غذای ایرانی و خارجی و پذیرایی مفصل ما شد. خب من خوشحال شدم. بالاخره من یکی از دوستای مهرداد رو دیدم چون تو دلم هر وقت با مهرداد بودم آشوب به پا میشد. یعنی حس شیشم من راضی نبود. ساعت 12 شب اون خانم که پذیرایی میکرد خداحافظی کرد و رفت. ساعت 12 شب اون خانومی که پذیرایی میکرد خداحافظی کرد و رفت. ما نشستیم به شب نشینی و بگو بخند. تقریبا پاسی از شب گذشته بود. منم خوابم گرفته بود که مهرداد شروع کرد به صحبت و مقدمه چینی که بعد هم گفت مریم جون من بهت نگفته بودم من کارم درست شده و میخوام برای مدتی برم کانادا و تنها کسی که توی زندگی من میدونه سامانه. حتی هنوز بابا مامانم نمیدونن. من دنیا رو سرم خراب شد. گفتم مهرداد جان چرا الان؟ شما چرا زودتر به من نگفتی؟ مهرداد شروع کرد به شوخی و خنده که حالا چه فرقی میکنه عزیزم. یه دفعه یه حرفی از دهنش اومد بیرون که من برای چند لحظه شوکه شدم.
گفت مریم جان من فردا پرواز دارم و میخواستم برای تو سورپرایز باشه، ولی خب فکر همه چیزو کردم. امشب اومدم که تو رو با سامان آشنا کنم و تو رو بسپارم به دست سامان عزیزم. سامان هم دوست منه و با من فرقی نداره، حتی از منم بهتره. من داشتم از قصه میمردم. آخه مگه میشه مهرداد جان؟ آقا سامان بسیار آقا هستن، ولی مگه من کالا هستم که شما چنین تصمیمی رو به جای من گرفتی؟ یک دفعه دیدم مهرداد صداشو برد بالا و گفت عزیزم مگه نگفتم روی حرفم پیش سامان چیزی نگو؟ مگه قول ندادی؟ منم سکوت کردم و چیزی نگفتم. بعد از چند لحظه که به خودم اومدم گفتم آخه فکر نمی‌کردم حرف شما انقدر سنگین باشه. دیدم سامان دوستش گفت مریم جون مهرداد به من گفته بود که میخواد بره و چون خیلی شما رو دوست داره میخواد شما رو به من بسپاره. من هر چی که میگذشت بیشتر تعجب میکردم. خدایا، یعنی 3 سال من بازیچه دست مهرداد شدم؟ رو کردم به مهرداد گفتم آخه مگه ما قصدمون ازدواج نبود؟ دیدم نه بابا، اصلا موضوع خیلی جدیه. با خودم نجوا کردم که خدایا داستان چیه؟ یعنی باید چیکار کنم؟ شروع کردم به گریه زاری که دیدم مهردادی که تا حالا بلند حرف نزده بود با حالت تحکم گفت گریه نکن. خدا رو شکر نامرد نبودم که سر به نیست بذارم و برم. سامان با من فرقی نمیکنه، اگه به تفاهم برسید سامان هم ازدواج میخواد. دیدم وای جای بدی گیر کردم. شروع کردن از حوادث به صحبت کردن که آره زیر فلان پل جنازه خانم پیدا شد، توی کرج یه ساک و 2 جنازه دیده شده. خیلی ترسیدم، فهمیدم جای خیلی بدی گیر کردم. بعد از 3 سال چی عذاب در اومد آقا مهرداد؟ با خودم فکر کردم و گفتم حالا امشب بریم، فردا من با آقا سامان قرار میذارم. مهرداد گفت کجا؟ امشبو پیش سامان میمونی، فردا که من پرواز کردم مهرداد شما رو میرسونه خونتون. دیدم با این تعریفا که کردن کارشون داره خطری میشه. نمیتونستم چی بگم. به خدا لال شده بودم. به مهرداد گفتم به خدا مامان و بابام دلشون شور میزنه، نمیشه. مهرداد گفت زنگ بزن بگو امشب مثل خیلی شبای دیگه نمیای. احساس خطر کردم و دیدم واقعا جونم توی خطره. خیلی فکر کردم، دیدم جای هیچ کاری نیست. گفتم باشه. کاری نداشتم. دیدم مهرداد منو توی بغلش گرفت و گفت عزیزم بهت بد نمیگذره، ناراحت نباش. خداحافظی کرد و رفت و من موندم و سامان و من خیلی دماغ بودم. شروع کردم به گریه. سامان گفت مریم جون گریه نکن، شبمونو خراب نکن. من بابت تو پول زیادی به مهرداد دادم، پس شب منو خراب نکن. مجبور شدم اون شب فیلم بازی کنم، پیش سامان باشم. سامان هم از هیچ چیز دریغ نکرد و شب بسیار داغی رو گذرون. صبح شده بود. چندین بار با سامان رابطه داشتم ولی با دلی پر از غم و غصه. عصر شد و سامان گفت مریم جون برو دیگه هیچ سراغی نه از مهرداد بگیر و نه از من. برام اسنپ گرفت و من اومدم خونه. 1 هفته توی حالت شوک بودم. هرچی به شماره مهرداد زنگ می‌زدم خاموش بود. در خونش رفتم، هیچ کس نبود. از بنگاه مسکن نزدیک خونه‌شون پرسجو کردم. گفتن خونه اجاره‌ای بوده و رفته کانادا. من واقعا دپرس و ناراحت شده بودم و 3 سال عمرم بیهوده به پای انسان بی‌وجدانی سپری شده بود. امیدوارم هیچ کس به سرنوشت من دچار نشه. دوست خوب مثل چراغ توی تاریکیه، اما یادت باشه به روشنایی که رسیدی دورش نندازی. تا داستان بعدی همراه رادیو ممنوعه بمونید.